پناه میبریم به خداوند از شر ابلیس و شیاطین جنی و انسیش که ما رو از جایگاه حقیقی خودمون در عالم خلقت و عالم جعل غافل کند. بسم الله خالق الذکر و الانثی، به نام خداوندی که خالق همه مذکرها و همه مؤنث هاست. امروز اربعین سال 1402 است و من به احترام کوچکترین عضو از 5 تن آل عبا مشکی پوشیدم و به خاطر ظلمی که مسلمانان زمان حضرت به ایشون کردند و پشتشون رو خالی کردند شاکیم، عزادارم. شاید دنبال این هستید که خیلی سریع بریم سراغ مباحث تکنیکی، بریم حوزه نظامات حکومتی، بریم حوزه وزارتخانه ها، حوزه سازمان ها، حوزه شرکت ها، حوزه امور مالی و بانکی، حوزه امور خارجه و سایر نظامات حکومت. اما اگر ما این مقدمات رو بهش توجه نداشته باشیم، حتی اگر وارد اون حوزه بشیم، احتمال اینکه لغزش داشته باشیم خیلی زیاده. پس اونها رو سبک نگیرید، خیلی مهمند. از روی تجربه مقدمه ورود به اون مباحث این هاست: مجهز بشید به این منطق، به معرفت توحیدی، به منطق توحیدی مجهز بشید و اون وقت خداوند در اون حوزه های گره ها رو براتون باز میکنه. خب یه بار دیگه سریع مرور میکنیم. خلق، خالق، مخلوق، اینا همه مربوط به عالم خلقه. تمام علوم مهندسی، تجربیات، طبیعیات، اینها رو شما در دسته رشته های علوم خلقی در نظر بگیرید و فهمتون از اونها تسلیم بودن در برابر اونها باشه. جاعل، مجعول، جعل کردن، اینا همه مربوط به عالم جعله، عالمی که مربوط به حوزه اختیار انسان. این دوتا رو نباید با هم یکی گرفت. احکام هر کدوم بر دیگری قابل حمل نیست. هر کدوم قوانین خودشون رو دارن و شرایط خودشون رو دارن. در عالم جعل که دوتایی‌های خیر و شر، سعادت و شقاوت، کفر و ایمان، صلح و فساد وجود داره، خداوند فقط طرف ستون حق اون رو جعل کرده. طرف ستون باطل یا کار شیطانه یا کار نوع انسان. تنها موجودات مختاری که در عالم وجود دارن همین دوتا هستن. پس وقتی ما میگیم در عالم خلق همه چیز رو خدا خلق کرده و همه چیز به اجبار و تحت قوانین اون داره اداره میشه، این مربوط به عالم خلق. در عالم جل هر آنچه که شر وجود دارد، هر آنچه که سیاهی وجود دارد، کار خدا نیست، کار نوع بشر مختاره. خب حالا موضوعات از این جنس رو ما چجوری درکش کنیم؟ یه مسئله هستش 2 تا 4 تا مربوط به عالم خلق، همه چیز مشخص، شرایط تحت کنترل. فرمولی که به دست میاد رو اگر شما در هر نقطه کره زمین تستش بکنید، آزمایشش بکنید، به شما خروجی یکسانی میده. این مربوط به عالم خلق. ما در این حوزه دعوایی نداریم، اما ما موضوعات عالم جعل رو چطور باید درکش بکنیم؟ پیچیدگی خودشو داره. نمیشه طبق قواعد عالم خلق عالم جعل رو درکش کرد. ما در عالم جعل با یک سری دوتایی سر و کار داریم که یکی شق باطل است و باید زده شود و یکی شق حق هست و باید اقامه شود. مسئله ما شناخت این هاست و بعد و مهمتر از اون انتخاب گزینه حق هست و کفران ورزیدن به گزینه باطل. در آن واحد باید اتفاق بیفته. هم شما باید نسبت به گزاره باطل اون کافر بشید و هم نسبت به گزاره حق مؤمن بشید. خب مهمترین سندی که ما برای شناخت این دوتایی ها داریم روایت منسوب به امام صادق علیه السلام تحت عنوان جنود عقل و جهل هست که حدود 70 تا از این دوتایی ها رو برای ما لیست کردند. قرآن عظیم الشأن هم حدود
10-15 تا از این دوتایی ها رو برای ما لیست کردن و آنچه که از سایر روایات هم میتوانیم برداشت بکنیم حدوداً 100 مورد هست که در مجموع 300 مورد از این گزینه‌های اساسی حوزه انتخاب انسان وجود دارد. نظامساز مؤمن انقلابی باید به اینها مجهز شود و باید ملکه ذهنش باشد و هر روز آنها را مرور کند. جنگی که با خودش دارد، جنگی که بر سر موضوعات مختلف دارد در این حوزه است، نه حوزه عالم خلق. امروز وزرای ما در کابینه دولت دعواشون بر سر مسکن است، بر سر جاده و آسفالت است، بر سر لوله، بر سر انرژی برق، همه چیزهای مادی و ملموس و مشخص. اصلا ما حوزه دعوامون اون نیست. اگر ما در حوزه عالم جل بتوانیم به تصمیم گیری صحیح دست پیدا بکنیم، قطعا اون حوزه رو میتونیم خیلی راحت‌تر مدیریت بکنیم و جمع و جورش بکنیم. خب برای اینکه این سنویت ها رو شما قاطی نکنید، این دوتایی ها رو شما سر جای خودش ببینید، ما انواع دوتایی ها رو باید بشناسیم. آیا هر دوتایی سنویت توحیدی است؟ خیر. وادی تباین، تبیین کردن، یه نسبتی با هم دارند. سماوات و ارض، آسمان ها و زمین، ارض و جبال، زمین و کوه ها، جن و انس، عجم و عرب. دوتایی هستند، یه نسبت تبیینی با هم دیگه دارند. تفکیک شدن، اینا یه دستن اینا یه دستن، ولی یه نسبتی با هم دیگه دارند. جبر خداونده و ما فقط فرصت این رو داریم که اون رو بپذیریم و این دوتایی ها رو رد میشیم ازش، خیلی انرژی براش نمیگذاریم. فقط میدونیم یک همچین دوتایی هایی در عالم هست که با دوتایی های منطق توحیدی و ثنویت توحیدی با هم فرق دارند. پیچ و مهره، چکش و میخ، ابر و باد، مه و خورشید، خلاصه یه نسبتی با هم دارند. اینها رو میگیم دوتایی های متباین. حالا یه دوتایی هایی هستش که به اصطلاح ترادف، مترادف، اسمشون دوتایی های مترادف است. مثل چی؟ خلق و جل، ابداع و خلق، خلق و نشأت. اینها معمولاً پشت سر هم از لحاظ هر کدوم از اینها معنای خودشونو دارن، در جایگاه خودشون باید فهم بشن، اما یه نسبتی با همدیگه دارن، یا پشت سر هم هستند یا در یک خط هستند. مثلا انگور و عزوم در عالم خلقش رو مثال بزنم براتون، یا عنب و انگور، اینها مترادف همدیگه هستند و هر آنچه که در مورد زبانهای مختلف به یک موضوع خاص گفته میشه در این وادی هستش، وادی ترادف، وادی مترادف ها. با این حوزه هم زیاد یک نظامساز زیاد انرژی خودش رو در این حوزه نمیگذاره، فقط میدونه همچین چیزی هست و در این دسته‌بندی قرار میگیره. یه دوتایی هایی هستش که از دوتا دسته اول مهمترن، بهش میگن متضاد ضروری، ثنویت متضاد ضروری، مثل مرد و زن، شب و روز، گرما و سرما. دقت کردید؟ اینها نسبتی که با هم دارن نسبت تضاده، نسبت مخالف بودنه و ضروری همدیگه هم هستند. برای نوع انسان، برای که این چرخه خلقت بچرخد، هر دوی اینها باید باشند. یه نکته خاص داره، چینی ها متوجه این قضیه شدن و کل معرفتشون رو بر پایه این بنا کردن اومدن بالا. آنچه که به عنوان ین و یانگ میشناسیم پایش و ریشش اینه، ولی اشتباهی که دارن کجاست؟ این رو از عالم خلق بلند کردن بردن در عالم جر و موضوعات عالم جر رو میخوان طبق این فرمول و طبق احکامی که بر ثنویت متضاد ضروری حمل میشه برداشت بکنن. غلطه. شما خیر و شر ضروری یکدیگر نیستند، کفر و ایمان ضروری یکدیگر نیستند، یکیشون حق یکیشون باطل، یکیش رو باید اقامه کرد یکیش رو باید زد، به یکیش مؤمن بود به یکیش کافر.
پس منطق یین و یانگ که انشالله آینده خدمتتون مفصلش رو عرض خواهم کرد، منطق جلوبرندگی برای نوع تفکر انسان نیست و خاستگاه این منطق باید خودش رو اصلاح بکنه، باید این شیوه اندیشیدن رو اصلاح بکنه. خب پس ما 3 تا دوتایی رو خدمتتون عرض کردم: ثنویت متباین، ثنویت مترادف و ثنویت متضاد ضروری. هر 3 اینها در عالم خلق اتفاق میافتند. در حوزه جبر خداوند است و در حوزه اختیار انسان نیست. ما خورشید و ماه رو هیچ دخل و تصرفی در اون نمیتونیم داشته باشیم. اصلا حوزه ما نیست. آنچه که از ما خواسته می شود و از ما سوال می شود عالم جعل است. دوتایی هایی که یکیش باید اقامه شود و یکیش زده شود. ما موجود مختار هستیم. ما احسن الخالقین خداوند هستیم. با چه عنوانی؟ با عنوان اختیاری که داریم در این حوزه که یکی از این 2 گزاره حق یا باطل رو انتخاب بکنیم. ما دعوامون در اون حوزه است. همه دوتایی های دیگر و همه عناصر عالم خلق رو فقط وظیفه داریم که بشناسیم، همین جوری که هست بشناسیم، نه کم و نه بیش. پس زیاد انرژی روش نمیگذاریم، در حد شناخت، و ازش رد میشیم و انرژی اصلیمون رو در حوزه عالم جعل قرار میدیم. عالم خلق عالم جبره، جاییه که خداوند قوانینش رو خودش گذاشته و خودش هم داره ازش نگهداری میکنه و برقرار نگه داشته اون قوانین رو، و خداوند به عنوان قوی ترین و عاقل ترین موجود عالم اینطور خواسته. هیچ قدرتی بالاتر از خدا نیست که بخواهد آن را تغییر دهد. پس اصلا به فکر تغییر در عالم خلق نباشید. قوانین اون رو بشناسید و ازش استفاده کنید. آیا اسحاق نیوتن یا رازی که الکل رو کشف کرد، همون الکحول رو، آیا اینهایی که این قانون رو کشف کردن خودشون اون قانون رو گذاشتن؟ خودشون اون قانون رو نگه داشتن؟ الان که 100 تا کفن پوسوندند، چه کسی اون قانون رو برقرار نگه داشته؟ چرا این قوانین دارن کار میکنند؟ آیا این قوانین تحت مالکیت اون افرادند؟ خیر. آیا اینها توان تغییر این فرمولی که کشف کردن رو دارند؟ خیر. پس همه اینها در عالم جبره، همه اینها در عالم خلق و همه مواردی که در عالم خلق هستش جبر خداوند و هیچ قدرت معارضی هم برای به چالش کشیدن اون وجود ندارد. حالا یک سری فلاسفه احمق سوالی که مطرح کردن این است: چرا الان به جای اینکه شب باشد روز است؟ چرا الان به جای اینکه ما نباشیم هستیم؟ این سواله. از 3000 سال پیش صحبت نمی کنم، ما همین 60-70 سال پیش آقای هایدگر، دازاین، وجود فراپیش عدم، یک سری مزخرفات و مهملات. آقا ما در عالم خلق مجبوریم و آنچه که جبر خداوند هستش غیر قابل تغییر است. ما باید اون رو در بس بپذیریم. کمال ما در این است که اون رو در بس بپذیریم. ما وظیفمون به عنوان نوع انسان و نوع مخلوقی که در جایگاه خلقت هستیم، وظیفمون انتخاب‌ها در عالم جعله. بیا انرژیت رو در عالم جعل خرج کن، بیا گزاره‌های باطل رو، گزاره‌های منفی رو، جهت‌های شیطانی رو، اینها رو مشخص کن، اینها رو بزن. این حوزه رو ول کردی و همه حواس بشر رو، عقلا، اونهایی که متفکرن، اونهایی که توان اندیشیدن دارن رو بردی در یک حوزه‌های پوچ و مهمل. این شد خدمت به بشریت یا خیانت به بشریت. خلاصش رو بهتون میگم: یک نظامساز مؤمن انقلابی بازی‌های نظریه پردازان غربی رو اصلا بهش وارد نمیشه. کمال ما در این است که تسلیم محض قوانین خداوند باشیم، تسلیم محض عالم خلق باشیم، همینو بس. میدان مبارزه یک نظامساز عالم جعل است. اون 3 تا دوتاییایی که بهتون گفتم، ثنویت ها، اونها رو در حد شناخت سریع بشناسید، بذارید کنار.
انرژی و توانتون رو در حوزه عالم جل قرار میدید. پس نمیرید سالها وقتتون رو روی آسفالت بگذارید، روی بتون بگذارید، روی آهن بگذارید. نه خیر، اونها قوانین عالم خلقن، کاملا هم مشخصن، کاملا هم مطیع هستند. خیلی سریع اونها رو میشه فهمید و یاد گرفت. تغییر پذیری در سنت‌های الهی وجود ندارد. شما در هر موضوعی چندین گزینه باطل و چندین گزینه حق وجود داره، ترتیب و تقدم اونها. و حالا اینکه هر انسانی خودش یک دستگاه فکریه، خودش یک گذشته‌ای داشته، یک گزینه‌هایی رو از قبل انتخاب کرده. خیلی پیچیده است، خیلی پیچیده است. خیلی باید وقت و عمر بگذارید در این حوزه. این که من انقدر روی این مباحث دارم اصرار میکنم و اینها رو مهم میدونم، نه اون مباحث چارتای سازمانی رو، نه اون فرایندهای حکومتی رو، روی اینها تمرکز میکنم به این خاطره. وگرنه من خیلی سریع به شما 100 چارت سازمانی رو آپلودش میکنم و در دسترس عموم قرار میدم. کجا امکان اجرایی شدن پیدا میکنه؟ اصلا کی میفهمه اونها رو؟ برفرض که فهمیدن، کسی حاضر نیست خودش رو خرج اونها بکنه. اصلا همه خلقت هستی، همه خلقت آدم، زمان و هر چیزی که میبینید در عالم خلق، همه برای اینکه یک انسان مؤمن انقلابی ساخته شود و از بین گزینه‌هایی که جلوی پاش قرار داده میشود گزینه حق رو اقامه کند و گزینه باطل رو بهش کافر شود. همه هستی برای اینه. شما هزینه ریالی یا دلاری 1 دقیقه سوختن خورشید رو برآورد کنید. آیا همه پول‌های جهان رو اگر جمع کنیم، آیا میتواند 1 دقیقه هزینه انرژی که در خورشید سوخته میشود و حیات همه ما به اون بستگی داره، آیا قابل پرداخت هستش؟ خیر. مایه‌ای که خداوند برای نوع انسان قرار داده خیلی عظیمه. اصلا نمیشه با پول سنجشش کرد. حالا همه اونها، همه این سرمایه گذاری ها برای انسان مختار مؤمنی است که در این دوراهی سرنوشت گزینه حق رو انتخاب بکنه. برگردیم به اول خلقت. خداوند میخواست انسان رو خلق کنه. ملائک بهش اعتراض کردند. تو میخوای یه موجود خونریز رو خلق کنی؟ اگر به عبادت نیاز داری ما عبادتت میکنیم. خداوند یه نیشخند بهشون زد. از اونور ابلیس شاخ شد. گفتش که من بهترم. من بهش سجده نمی کنم. من جایگاه انسان رو قبول ندارم. من اون رو به عنوان جانشین تو قبول ندارم. من ازش تبعیت نمی کنم. خدا بازم بهش یه نیشخند زد. واقعا ما چه کاره ایم؟ ما کیم که خدا انقدر برای ما مایه گذاشته؟ این عالم خلق که هر چه هست و نیست که خودش خیلی راحت و طرفت العین همه رو میسازه. براش مهم نیست اصلا. همه چیز خزینه‌هاش دست خداست. به انسان چیزی رو عرضه کرد که نه ملائک، نه اجنه، نه هیچ یک از مخلوقات خداوند جرأت به دوش کشیدن بار امانت اون رو نداشتند. اون امانت چی بود؟ همین اراده انتخاب حق از باطل. حالا فهمیدید چرا من انقدر در حوزه عالم جل و این دوتایی ها دارم تأکید میکنم؟ برای این که همه هدف خلقت همینه که شما در این دوتایی ها به این توان، به این قابلیت، به این قدرت، به این درجه برسی که گزینه باطل رو بزنی و گزینه حق رو اقامه کنی. فساد رو وقتی دیدی محکم سرکوبش بکنی و صلاح رو اقامش بکنی. اول این دوتا رو بشناسی، کدوم فساد کدوم صلاح. اگر با دروغ و کذب روبرو شدی، دروغ نگی، کذب رو بگی. النجات فی الصدق. اگر در موضع ذلت قرار گرفتی، خودت رو ذلیل نکنی، گزینه عزتمندانه رو انتخاب کنی، ولو اینکه بهترین عزیزانت رو
به مسلخ ببرند، ولو اینکه برادرت رو تکه تکه کنند، ولو اینکه ناموست رو. این قیمت انسان. همه این هستی برای این خلق شده است که شما وقتی در موقعیت انتخاب خیر از شر قرار گرفتید، شر رو انتخاب نکنید، خیر رو انتخاب کنید. یک کار حرام و یک کار حلال رو جلوتون گذاشتن، شما گزینه حرام رو نفی میکنید، باطل میکنید و گزینه حلال رو اقامه میکنید. انانیت یا تقوا، عقل یا جهل، ایمان به خدا یا کفر به خدا. سخت‌ترین امتحانات خدا در این حوزه اتفاق میفته که هیچ یک از مخلوقات دیگه خدا خودشون رو لایق این امتحانات ندیدند، نیومدن جلو. ماهواره ساختن، سد ساختن، بمب اتم ساختن، اینا هیچ کاری نداره. 10 سال این ورتر، 20 سال جلوتر، اونا 60 سال پیش رسیدن، ما مثلا 20 سال دیگه بهش میرسیم. مسئله زمانه، وگرنه قوانین خدا که تغییر نمیکنن. انسان‌هایی پیدا بشن که عمرشون رو بگذارن در اون مسئله علمی، زمانش که بگذره بالاخره به اون میرسند. اما عالم جهل اصلا اینجوری نیست. انتخاب‌های ثانویت توحیدی اصلا اینجوری نیست. این انتخاب‌ها از روز اول بوده، از همون وقتی که انسان را خلق کردن بوده و تا قیامت هستش. ما بابت این امتحان‌ها مؤاخذه میشیم و ارزش گذاری میشیم، مورد قضاوت قرار میگیریم. نه، سد و اتوبان و جاده و موشک و هواپیما و فلان و فلان. پس یه نظامساز نباید گول بخوره، زمینش رو نباید گم بکنه. زمین عالم خلق آدم خودش رو داره، زمین عالم جل باید تحت سیطره و تسخیر شما باشه. هر تصمیمی که میخواید بگیرید 90% وقت و انرژیتون رو بگذارید در گزاره‌های ثانویت توحیدی، 10%ش رو بگذارید برای گزاره‌های فنی، آمار، ارقام، فلان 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 فلان. این مطلب که خدمتتون گفتم اکثر انسان‌ها نمیدونند، اکثرهم لا یعلمون. برای همینم هست که اکثرشون ایمان نمیارند، اکثرهم لا یؤمنون. و برای همینه که اکثر انسان‌ها هیزم جهنمند. و این وظیفه ماست که هر چند تایی که میتونیم دستشون رو بگیریم و از این مسیر باطل بکشونیمشون بیرون در مسیر حق و خودشون رو نجات بدند، جامعهشون رو نجات بدند، جهان رو نجات بدند، نسل‌های آینده رو نجات بدند. این رو وظیفه خودتون بدونید از جانب خدایی که امانتی در نزد شما قرار داد که هیچ موجود دیگری اون رو قبول نکرد. با این دید نگاه کنید به موضوع، اینکه باید از عهده این امانت بر بیایید به هر قیمتی که شده. خب جمع‌بندی میکنم. این جلسه به بررسی انواع ثانویت‌ها پرداختیم. 3 نوع ثانویت مترادف، متباین و متضاد ضروری رو، گزاره‌های مختلفش رو براتون تشریح کردم. با این حوزه فقط در حد اینکه بشناسیدش سر و کار داشته باشید. حوزه چهارم که ثانویت توحیدی هستش، دوتایی هایی که یکیش باید بهش کافر بشید و به یکیش مؤمن بشید، 90% وقت و انرژی شما و همه مصلحان بشری رو باید اشغال بکنه. مطالب عمیق‌تر و گزاره‌های بیشتر رو در سرفصل‌های مربوط کلبه کرامت جستجو بکنید و در پایان دعا میکنم خدایا ما رو لایق فهم ثانویت‌های توحیدی قرار بده. خدایا ما رو آنی به خودمون وامگذار که گزاره‌های ستون باطل رو انتخاب کنیم. خدایا لیاقت شکرگزاری نعماتی که به ما دادی رو ارزانی ما کن. خدایا
ما رو شاکر شهید کن.